به شما سورپریز کردن خواستم. جناب دوست نزدیکی من است و رئیس شهر است. بله. رئیس شهر؟ انا دیدید رئیس شهر بوده است. انا همینخیر نمک آرزو کندم من هم به همینخیر روزها رسم انشالله حقا انشالله. سلین نگاه کننده ساخته یافتد رئیس شهر است مگر؟ نگاه کنی یافته من این نبود آخر. خیر نگاه کننده یافته تو در کجاست نباشد؟ من هم نمیدونم، با تلفن جواب نمیدهد. سبیرو هم نیفتم. یعنی من حاضر از راستی اویلا دور میشم. تمام شدیم. داملازیا خانم زهرا، ما در حقیقت اویلا دور میشویم. این خیلی نباید شود. اویلا دور میشویم اکنون. همینطور شد. جنابان امروز در اینجا بسیار نبیره دوستدار دوست عزیزم آقای اکرم خانم زهرا و فاتح شده از داملازیا برای حقوقاً به حیات مستقل قدم گذاشتنشان شاهد زنده می باشیم. خوش آمدید جنابان و خانم. یا خدای توبه در حقیقت آیده دور شده ایستاده. چی شده ایستاده است؟ مگر من حالا شوهر خانم زهرا نشوم؟ داملا یگان کار کردنم لازم است. چی کار کردم میتوانم خانم زهرا؟ نه این خیلی شدنش ممکن است. این چی گپ است دخترم؟ سفسطه نگو، مرا دلزنک کردنی هستید. بابا جان خدا نگه دارد. من برای چی گفتم که شدنش ممکن نیست؟ برای چی؟ بابا جان برای آن که انا اکنون دیدید من نگفته بودم که ازدواجشان ساخته است. چون کار جدی شد چل در تلاش افتادن. مادر. چه مادر؟ از برای خدا خاموش شوید، در نزد همه شرمنده میشوید. تو هم اینقدر به گپ‌های من چسبیدی؟ خاموش. چی؟ خاموش. خب کن، اقل امروز خب کن. تو خب کن. بابا جان خبر ندارید مگر چی شده ایستاده است؟ من داملازیا را گفته ایستادم که من اول پایتان رو زیر میکنم. داملازیا باشن میگن که نه من اول زیر میکنم، به همین خاطر گفتم که این ناممکن است. بله من میگویم پای رو باید شوهر زیر کند و میگوید که جان به هره کردتان قایر شوید آخره. اما این خیل نمیشود. زهرا وعده کرد اول من زیر میکنم. نه جانم من یگان چیز وعده ندادم بابا جان. فکر میکنم گفتم و فکر کردم و فکر کرده ایستادم. نه من اول زیر میکنم گفتم شما زیر نمیکنید. تنها همین؟ البته آقا همین، دیگر چی میشود؟ همین. من هم یگان چیزی مهم است گفتم. قریب که دلم از کار میمانده. بابا جان مگر این مهم نیست؟ پای رو زیر کردن برای من چقدر مهم است میدونید؟ آخر من یک مرتبه آیره دار میشوم. یعنی البته که مهم است آقا.
با من وعده داد. او وعده کرد که اول باید من زیر کنم. آخه این هم آرزوی یگانه کودکی من است. آرزوی کودکیتان است. بله. نه این خیلی نمیشود. یک بار با اون طرف رویم این مسئله را باید که بین خودمون حل کنیم. ممکن نیست؟ ما این مسئله رو حل کرده می‌آییم. یک دقیقه به کجا میرویم؟ بابا جان ما در 2 دقیقه به یک قرار میآییم و زود برمیگردیم. بله آقا. آخر دخترم میمونان انتظارن مگر در وقت نکاح این کار درست است؟ بابا جان زود میآییم. خیر نباشد زود باشد زود. با کجا میخوایی؟ خودی حل کرده میاد. همین چی گپی هست؟ آنها وقتی جوره حاضر می‌آییم. کاری ضرورشان دارم. انا دیده دست کشیدن ولو سنده من گفتم آخر شما با من باور نکرده چون که اویلا دورشویشون ساخته است. مادر سفسته نگوید ای ساخته باشد چرا دست کشد اخوان ناممکن است این دهشت است. خانم زهرا نکاح کنی ساخته رو باز شما حل میکردید. در داخل رئیس شهر نشسته است. دملا چی کار کنم بابایم جیغ زده است. نکاح کنی ساخته رو سیلین یافته بود. خیر پس او در کجاست؟ چی دونم من نفهمیدم آخی. چون کارتون برار نگیرد هیچ چیز رو نمیفهمید. دملا به من فشار نوارد حاضر گریه میکنم به جانم رسید آخری خیل شدنش ناممکن است. ایش شدنش ناممکن است گفته نیستید خانم زهرا در حقیقت از اول میرون شد. یعنی من در حقیقت حالا به شما اویلا دور میشوم ها؟ خانم زهرا اگر خبردار باشید من هم در این وضعیت قرار دارم. من هم با شما اویلادار شدنی نیستم. نباشد یکان کار کنید. یا خدا تا چی کنم رئیس رو از داخل رانم. از راستی ما رو اویلا دور میکنن. ای خدایا تو با من کمک کن. یعنی با من اویلادار شدن اینقدر بد است. دملا لطفاً به مسئله های شخصی کار نگیرید. من به این کار نگرفتم خانم زهرا، اما شما باشید مرا پس زدید. آخر من هم ناموس دارم. خفه نشوید و برای ناموس شما رو پایمال نشدنش در حقیقت من با شما اویلادار شدن نمیتوانم. خدایا توبه، من برای خرسند شدن بابای شما در اینجا حیاتان رو سوزانده ایستادم. یک خوبی کردید و اکنون در سرم ایستاده دوغ میزنید. من به سر شما داد نزدم اما شما بسیار گپ‌های ناجا میزنید. میلش دملا بیایید دیگر جنگ نکنیم. لطفاً خواهش میکنم حالا وقت نداریم باید این مسئله رو حل کنیم. ما حالا با خدا هیچ کار کردن نمیتونیم. و داخل در آمده در حضور مهمانان میگیم که ما از اویلادار شوی دست کشیدیم. شما چی کار میکنید؟ این خیلی کردنمون ناممکن است. سالی بابایم را ندیدیم مگر؟ نباشد از دست ما هیچ کار نمیآید. دملا شما فهمیده ایستاده اید ما کمی بعد اویلادار میشویم. نکاح کن حقیقی است. دفتر حقیقی است. شناسنامه حقیقی است. همش حقیقی است. های دختر شناسنامه من ساخته خانم زهرا از دو سر کمی بعد همش آشکار می شود. آخر ما برای نکاح قیدی رسمی نکردیم کو. درست. بله نکردیم. خیر نباشد یک لحظه. در این حالت نکاح کن دفترچه عقد نکاح رو چون میکشد. همش رو میفهمد آخر. خلاص شدیم خلاص. زهرا به یگان قرار آمدید. نه من پایتان رو زیر میکنم. این چی گپ آخر؟ من نمیخواهم که زنکلان شوم. من زیر میکنم. به من چیه؟ من زیر میکنم گفتم. آخر خانم زهرا این گپ زنی رو مانید. حالا هم گپ‌هایتان تمام نشدن. مدام راست نمیگیرید. هر دوتان پایهای یکدیگر رو زیر نمیکنید. تمام. مهمانان انتظارن عیب میشد آخر. بابا جان ما حالا هم حل نکردیم. یک سنه دیگه. بس کنید. به شما میگویم زود باشید. رفتیم. دامنم رو بردارید. زود. ای برادر تو چیکار میکنی؟ خدایا توبه کردم یا تو اینجا چیکار میکنی ها؟ وای برادر تو پیش تو نگاه کنی نمیشد قریب را زیر کرده بودی. سرگرم نزن دقت نداده به پیش ماشین میبرایی. کمتر دیگر مانده بود دیگرم میکردم. درهای خودت گردی نمیشود. توبه بیا شین تو رو برم. نمیخواهم برادر از من دور شو. نمیخواهم. ای به ماشین تو رو برم. نمیخواهم گفتم برادر مجبور نکن. خودم میروم. یا خدا توبه. یا خدا با کجا میرم؟ به مسجد میروم. به مسجد. امام هستی. آی برای به مسجد رفتم باید که امام باشی ها؟ نه یعنی گفتم اگر قومی جماعت باشی نمازی خفتن گذشت. گفتم بی در خانه میخوانی. من امامم. امام هستی یا جماعت؟ امامم برادر امامم. یا خدایا توبه کردم. امامی کدام مسجد هستی؟ امام مسجدی بالا. چی میگوی داملا؟ من هم تو را جستجو داشتم داملا. بیا یک جای رویم. رفتی در ماشین؟ نمیخواهم برادر. تو مرا چرا جستجو داری؟ کنی بگو. آخر داملا در مسجدی بالا یک مؤذن هست او را میشناسی؟ نمیشناسم. چه خیلی هجری رو نمیشناسی؟ نمیشناسم گفتم نمیشناسم. یا خدا رو توبه. چنانه که داماد و عروس برگشتند چه میگویید آغاز کنیم آقای اکرم؟
آقا مرحمت بخشش عذر میخواهم جواب دهم. البته یکو چی شده است؟ چی شده باشه؟ الو یک لحظه. خدایا توبه مگر این فیلم هم شده است؟ الو شوکت کجا گم شدی؟ برادر بخشش از وطن نو برگشتم. زود لباسایم رو عوض کردم میآیم. یک چه خیلی گذشته ایستاده است. چه خیلی گذرد شوکت؟ همش خوب است. اوی احمق بفهم از راستی اویلادور شده ایستادم. آقای اکرم نکاح کنی حقیقی رو آورده است. رئیس شهر بوده است. ای برادر عجایب بودم است. 4 ماه انتظار بودی که آرزوات عملی گشته ایستاده است. دمت رو گیر. کدام آرزویم عملی گشته ایستاده است؟ دختر در داخل گریه کرده ایستاده است. چرا گریه میکردی؟ خدا تا با آخر تو او رو مجبور نکردی که بیا اویلادور شوی. شوکت همه مرا انتظار است. با تلفن گپ زدن نمیتونم. زود بیا احمق. خاموش. اوف یا توبه. بخیر است دومولو. بخیر. یا خدا شما قید نکردید کو؟ چی شده؟ قید نکرده بودن. دویم یکان کمبودی است. من گفته بودم. من نمیدانم. مگر قید نکردم؟ نمیدونم. فرزندانم شما مگر قید نکرده بودید؟ مگر این فیلم شود البته که قید کرده بودیم. های؟ مگر این خیلی می شود بابا جان کردیم اما اون وقت به تأخیر گذاشتیم که در وقت جنگل دارو میگوید. در اون حالت کمی نفهمی شده است. بله شاید در اون حالت یکون نفهمی شده است. انا دیدین؟ همه چیز اینها دروغ است. حتی قید نکرده. مادر چه بوده است؟ ازدواج اینها ساخته است آخر. ساخته میگویم با من باور نمیکنید. اقلا امروز خاموش شو. اقلا امروز خاموش شو تولی. تو هیچ با من باور نکردی؟ هیچ با من باور نکردی. خاموش شو. خاموش شو گفتم. خاموش شو گفتم. اگر قید نکرده باشیم پس از دستمون یگان کار نمیآید. خفه نشوید که شما رو آواره کرده تا اینجا آوردیم. مگر این خیلی می شود خانم زارا؟ هیچ گپ نیست. آقای اکرم دوست بهترینم است. شما غمگین نشوید. من چه خیلی غمگین نشوم؟ کدام روز غمگین نمی شود نکاش به دیگر روز گذاشته شود. دومالا خواطر نشوید. خلاص شدیم انشالله. اکنون چی می شود؟ این نکاح باز به تأخیر گذاشته می شود؟ مگر این خیلی می شود آقا؟ به تأخیر گذاشته نمی شود. چی؟ چی؟ اما کمی پیش گفتید که قید نکردید. من این را گفته ایستاده بودم خانم زهرا. من معلومات های شما را به این دفتر قید نموده بعد شناسنامه هایتون رو میگیرم. شناسنامه عقد نکاحتون رو پگاه تیار میکنم. خواطر نشوید. این بسیار آسان است. خواطر نشوه؟ چی خیلی خواطر نشوی؟ یعنی حالا آقا مگر اینطور می شود؟ از همین سبب با این خیلی گفتیم. می شود داماد می شود. شما غم نخورید. شاید نشود. شما امین هستید؟ آخر دخترم رئیس کلپ کلان شهر اگر نمیشد میشود میگفت مگر؟ عقلتون رو کن فرموید. عقلتون رو. لطفاً شناسنامه هایتون رو دید. اکنون تمام شدی کلاس. رئیس شناسنامه پرسیده ایستاده. ساخته بودن شناسنامه هم همین خوشکار می شود. حله زنک جان من آمدم. اینجا چی میکنه؟ اونا چی کار میکنی؟ این چی حال هسته؟ حله تو مرا به این حال گرفتار کردی. چی شده است حله؟ در این تا خورده ایستاده. با پا راست ایستاده نمیتوانی اونا. من به پا ایستاده نمیتوانم. در این حیات به تو به پا ایستاده نمیتوانم. حله بین انا باز یک مرد مطروش هم. اونا تو بسیاری بد نوشیده ای. بله بسیار نوشیدم. من مست دیوانم. مورا کی برد خانم. 100 بار تو را گفتم کم خود دوست. اونا تو چیکار کرده ایستاده ای؟ تمام شدم. تمام حله. در حقیقت تو تمام شوی و ما از تو خلاص شویمه؟ بدمست.
اینجا چی کار میکنی؟ شناسنامه هم رفتاندم آن رو جستجو دارم. یزنه اون نلم اومد. نمی آمد کو؟ بابایتان گفته بود که نمی آید. کی او رو دعوت کرده است؟ من دعوت کردم. چی؟ نمی کردم مگر؟ می توانید. آفرین خانم زهرا دعوت کنید. مایزده احمق تو رو به اینجا کی دعوت کرده؟ زهرا زهرا؟ خیر میرش برای کرما رو فرید کرده استادن. تو رو دعوت کردی؟ بابا جون من چی؟ زهرا این چی بد اخلاقی است؟ ای اقلا اومدی آدمی اومدی با چه حال اومدی؟ من به زهرا گفتم که نهایم گفتم اگر آقای اکرم مرا بیند ناراحت می شود. نگفتم زهرا نگفتم. او گفت که یزنه گفت که خودت را عوض کرده. بیا من خودم را عوض کردم تا اینکه چند قدر نوشم و خودم را عوض کنم تا کسی علی من تو را بسیار دوست می‌دارم. زهرا یزنه چی؟ اینجا نکاح کن بوده است. بیا اصلا نکاح کن. اونال چیکار کرده ایستاده اویسته؟ کنم بچه ها کنی مسلوخین بد مسئله از اینجا برارید زودتر برارید. ای چقدر کلتا کلاس اونال این بد مسئله رو بین باز کرده که لاس میبیده. زهرا تو با کلتکیله ندار میشوی. چی هست اونال خودش نمیدونه چه ها میگوید. پلیس بوده است. او هیچ چیز رو نمیفهمد. این مایزده احمق حالا هم کلت کلاس میگویی؟ این رو زود دفع کنید. ای اونال حالا هم تو در فکر کلتا کلاس هستی ها؟ کلتکیله حاله تو از من جدا شو. با خدا از من جدا شو. من فرزنددار میشوم. همسرم معامله است. فرزنددار میشوم. من کلتکیلس گفته استادم. من در همه جا کلتکیلس رو میبینم. آخر زهرا در تیمای دومولازیا هم کلتکیلس رو دیده استادم. در اینجا کلتکیلس های خورد و کلان، کلتکیلس فربک، کلتکیلس یگرو، کلتکیلس خورد. حالا هم در دهانش کلتکیلس هسته؟ حریفی بیشرم زود این را بیرون کنید. زود دفع کنید. زودتر. آقای اکرم من حل میکنم. مرحمت کامیشرون. اوه کنعانی دیوانه. تو هم برای دستگیر کردنی کلتکیلس آمدی. کلتکیلس کنی ما رو هم نگاه میکرده. برید بیرون برو. رفتیم شرم خیلی خوبم. شما خوبه؟ سلامت باشی. مله من تو را دوست میدارم. مله البته که مای رو به نهایت بسیار شده است. در جایش راست ایستادن نمیتواند. با جای من سرده مرا سرده. آخر کمیسر مگر این کارها به شما زیبنده است؟ لطفا این کار را نکنید. اونال تو از حد گذراندی. از پشت کلتکیلاس همسرت تو را ترک کرد. اما عقل و هوش تو حالا هم در فکر کلتکیلاس است. تو چی اینقدر به وی کلتکیلاس چسبیدی ها؟ از همه زیاد من به کلتکیلاس چسبیدم آقای اکرم. شما هم؟ بله اگر آن بیشرف را به دست آرم تلیم میبورمش. دیده ایستاده یا؟ تو از آقای کنان دیوانه ذره فرق نداری. او هم مانند تو به کلتکیلاس چسبیده است. اونال تو هم به حله هم به کودکی تولد می شده ارزنده نیست. اونال
حالا باشد به یگان گپ از اینجا به طور خوب برآمده رو. نباشد در داخل مهمان است نگفته کمان را به دستم میگیرم ها. اویستر کمیسر، بچه های من شما را تا خانه همراهی میکنن. کریم بیا سردت من خودم میروم. ما زاری میکنیم و زوری نه، اما کمیسر با این حال ماشین نرانه. لطفاً با تاکسی شینید. با چشم برادر. من میرم. رفت. این را بینه در پایش راست ایستاده نمیتواند. راست میگویی که آخه دامولو من شما را هیچ نفهمیدم. مگر دامولوی مسجد مؤذنی مسجد خودش را نمیشناسد؟ نمیشناسم برادر، نمیشناسم. خدای توبه، تو هجری را چه خیلی نمیشناسیم؟ برادر گوش کن، من به این مسجد نو تعیین شدم. در اینجا یک دامولای ساخته است. از پشت او من حالا هم پایم را در این مسجد نگذاشتم، فهمیدی؟ از همین سبب نمیشناسم. دامولا شما چه خیلی گم میزنید؟ چه خیلی دامولای ساخته؟ توبه کردم، استغفرالله. لا حول. برادر وقتی مرا نگیر، من کار دارم. مرا جماعت انتظار است. یک لحظه من از این جوان پرسم. السلام علیکم جوان. علیکم و سلام آقا. از تو یک چی پرسم. از اون نپرس، از اون هیچ نپرس. انا از اون دو دیوانه یک داشت، انا همین است. چیزی که به من رخ داده باشد از پشت این پشت است. دوملا ازمی انشالله که هم ماشین مردکشک نزدتونه. سرتون چی خیلی است؟ من دهانت حاضر. جوانی خود تو به این کار نگیر. این کمتر به آدمی ناخوبانه است. راست میگوید، او قصاب نیست. من چی گفته ایستاده بودم؟ مؤذن این مسجد است کو او را میشناسی؟ هجری؟ البته که میشناسم. هجری رو که نمیشناسم. راست میگویی، این کس نمیشناخته است. او نمیشناسه که اکا سری اون هم مشارک دوره. او قصاب نیست. فهمیدم. بخیر است که به هجری چیکار داشته؟ این هجری یک تقا دارد. اگر دانی من همدهی آنها می باشم. به هجری زمین میراث گذاشت. من باشم میانه رو بستم. اگر نصیب باشد آن زمین را گرفتن میخواهم. وای هجری رو بینه میراث داشته است نه؟ بله. وای پسر رو بینه. من هم به محله میروم. تاکسی نیافتم، پس نباشه یک جا میرویم. بیاید به نزد هجری میرویم. با ماشین من میروم. این ماشین شما؟ بیار. مایلش میرویم. حاضر هجری در کجاست؟ هجری حالا در کجا باشد؟ در نیکو هست. آیله دار میشه؟ نه، دامولای مسجد آیله دار شده ایستاده است. در نیکوی او است. دامولو؟ شما آیله دار میشوید؟ این چخیل آیله دار شوی برادر؟ من آخیر آیله دار هستم. یا خدای توبه. جماعت برای ایستاده است. خواهش کنم اکا بخشه در همه جا دامولو میگیره. اکا ماشین تو نگیره ایو بزنه. مرا گوش کنید. احمد اون در جای نیستید. زود با ما میرویم. چیکار کنید؟ عرب بیرحم. برادر شما چیکار میکنید؟ زود همه‌شون رو با ماشین سوار کنید. زودتر. برادر شما چیکار میکنید؟ من کار دارم. یک لحظه آخر من با آنها نیستم. چرا مرا میگیرید؟ آنها را گیرید، مرا جماعت انتظار است. باز همین دامولو است که در همه جا با ما روبرو میشود. شما را شناختم. برادر من ماشین رو میگیرم. من دامولو یکا را شناختم. همه‌شون رو با ماشین سوار بیا با ما میرویم. اینجا. ای سبز مرا چه مرا خبر؟ من کار دارم. خیر اکنون نکاح کنید. دامولو یگان کار کنید ایلتیموس. با خدا که با فکرم یگان کار از دستم نمی آید خانم زهرا. البته با من اویله دار شدنتون بسیار معقول شد ها؟ برای همین یگان کار کردن میخواهید. چه علاقه دارده؟ سفسطه نگوید روز است که حیاتم تیره شد. با من اویله دار شدن مگر همین قدر بده است دامولو؟ مرا بسیار رنجاندید. سخنهای خودتون در نظرتون نمیتابد همینطور؟ در حال انتقام گیرید، در حال وقت رو از دست نداده انتقام گیرید. خودت احمقی. مهمانان عزیز و گرامی، از نام این دو عائله بزرگ شما را تکرارا خوش آمدید گفته مراسم نکاح را دوام دادن میخواهم. از آنی که شاهدان در جایشان میباشند از خانم عروس آغاز میکنیم. نام شما؟ زهرا. نسبتان؟ شانلی. نام پدرتان؟ سرمت. نام مادرتان؟ لیلا. مکان تولد؟ استانبول. محترم داماد نامتان؟ زیا. نسبتان؟ بلگین. نام پدرتان؟ رجب. نام مادرتان چی؟
مریم شناسنامه هایتون رو دید؟ مرحمت. خوش آمدید. سیلین این آدم کیست؟ سمیر کرغوبت شد. بابای اکرم فهمید که نیکو نیست دختر خودمون نمیوید رئیس شهر رو برای نیکو کردن دعوت کرده است. تو چی گفتی ایستاده سیلین؟ سمی میفهمی اونها در حقیقت اویلادور شده ایستاده. اویلادور؟ نباید اویلادور شود فهمیدی؟ آخر سیلین جون باید پیش راه این کارو گیریم چون که من این شناسنامه عقد نیکو و دفتر قید نیکو ها رو به اینجا بفایده نآوردم فهمیدی؟ مایلش مدام که نیکو کنی ساختمون نآمد شناسنامه و دفتر عقد نیکوی ساخته در دستمون هست. بله. این تا باشد خواهشی آیله برپا کردنتون را و ما به شکل نوشته بخشش به شکل دهانی بیان کردید. من باشم با شاهدی چون دیدم با آیله دار شدن شما یگان مانعی وجود ندارد در حضور شاهدان و مهمانان گرامی گپ هایتون را اگر باز تکرار کنید من باشم این عقد نکاح را به آخر میرسانم. شما زهرا شنلی زیا بیلگین را به یگان مانعگی به خواهش خودتان همچون همسر قبول دارید؟ آخر من درست نمیگویم چرا با من باور نمیکنید؟ من حالا چی میگویم؟ نه بگو. چی؟ نه بگو نه. دومالا چی خیلی من نه بگویم؟ با خدا که دلی بابایم میزنم. خواهد نباشد تو هم بگو من به جای تو نه میگویم. نه نگوید بابایم از قهر وفات میکند خوش میکنم. اگر نه نگویم از راستی اویلادور میشویم خانم زهرا. نه در حقیقت نمیشود اصلا نباید شود این خیلی نمیشود دومالا خوش میکنم یه گوگر کنید. تو را دوست میدارم. نه بای تو را دوست میدارم. چی گفته ایستادید نفهمیده ایستادم. تو را دوست میدارم زهرا. چی گفته ایستادید نمیفهمم آخر. تو را دوست میدارم. من باز نفهمیدم. آها این دختر را بین نمیشنود پس معلوم میشود که هر صدای درونی در این حیات شنیده نمیشود. فکر میکنم که داماد و عروس در هیجان هستند اما مهمانان جواب شما را انتظارند در مراق هستند. جنابان برای دور ساختن هیجان داماد و عروس برای ایشان یک قرصک میزنیم. شما خانم زهرا با آقای زیا آیله دار شدن میخواهید؟ زهرا زود باش. ایستید. این نیکو نباید برپا شود. باز چی گفت شد؟ خانم سیلی چی میگوید؟ این چه گپ است؟ بابا جان یگون چیزی مهم نیست. دفترچه قید نیکو رو آوردم. خوب نباشد پس بیایید رئیس این نیکو را هرچی زودتر برپا کنیم. معلومات های شما در این دفتر بوده است. شناسنامه عقد نکاحتان هم تیار است. خوب پس شناسنامه هایتان در کار نیست. مرحمت. رئیس مدام یگان مشکلی نیست بیایید زود نکاح کنید. بله یگان مشکلی نیست. من هم هر چی زودتر سوالم رو پرسیدن میخوام. خانم زهرا آقای زیا را همچون همسر قبول میکنید؟ شما آقای زیا خانم زهرا رو همچون همسر قبول میکنید؟ بله. آقا شما همچون شاهد قبول میکنید؟ ما یک عائله بزرگ هستیم. بله. مرحمت. امضا گذاریم. بله.
من باشم موافق عهدهداری کنستیتوسیونیم شما را زن و شوهر اعلام میکنم. شناسنامه عقد نکاحتون رو گیرید خانم. تشکر زیاد. شما رو تبریک میکنم. تشکر. اکنون میتوانید عروس رو بوسید. چی بیبوس بیبی عیب است تو؟ چخیل عیب سفسطه نگوی؟ اون آدم دوملاست چخیل دومولو بوده است؟ یعنی چخیل؟ اهمیت نده همین خیل گفتم. آهای برادر یا خدایا تابا تو چرا مرا میبندی؟ کنی مرا کشا مرا سر دهده. این را با سردار میگویی. دامولا بسیار بخشی میپرسم من یک چیز رو نفهمیدم. شما از ما چی میخواهید؟ چرا ما رو بسته؟ این رو از سردار میپرسی. چقدر سردارم؟ چقدر سردار؟ من خودم سردار هستم. یا خدای توبه من وظیفه دارم. من دامولا هستم. ایمان شما مرا سر داده این آدم را محکم کنید. شخصی که جستجوی دارید رفیق همان است. دامولا با شما رحمت کلان چخیل ما رو خشرو فروخته قندتون نزنه. خاموش شو. دامولا مومن برادر مومن عیب نیست مگه؟ دمتان رو گیرید در جایتان آرام شدید خواتیر نشوید. کمتر پس سردار میگوید هر یکی شما رو خوب پرس و پاس میکند. شبی خوش. مبارک شما آقای کنان خوش آمدید. دامولا با خدا که ماه اصلیتان از حساب من کجای را که خواهید. زحمت نکشید. تشکر. شب بخیر دامولا. شبتون خوش. مبارک شب. خوش آمدید. مبارک شب دامولا. مبارک شب. خداحافظ. شبی خوش. توبه. مبارک شب. خوش آمدید. خوش آمدن. شبتون خوش. با موی اصلی میرفتید خوب میشد. ونیزیا یا اینکه پاریژ شویتزاریا بسیار خوب میشد. شیرین نکن به فکرم تو بسیار خوب داری. سیلی خوبش مرا غضبی نکرده رفته خوب کن. شوخی کردم خدای توبه. خیر شبی خوش عزیزم. شبای خوش. خداحافظ. استاد یک سوال دارم پرسم. هجری اقلا در همین وقت نپرس. بخششی زیاد استاد خیر نباشد شبی خوش. هجری بای لبای استاد بیا بپرس. استاد امشب نپرس گفته. آخر چون سوال به سر تو ما دیگر بر نمیگردد. بپرس. تشکر استاد. انا خدای تعالی در کتاب قرآن با بندگان بهشتیش با شما در بهشت غم و درد شکنجه نیست میگوید. انا استاد خیر فرض میکنیم که یک زن و شوهر همدیگر را دوست میدارند. زن به بهشت میرود شوهر به دوزخ. آیا زن بهشتی برای شوهرش غم نمیخورد استاد؟ غمگین نمیشود؟ آیا درد نمیکشد؟ بله. هجری بسیار سوال زیبا پرسیدی آقای خلیل. با خدا که بسیار سوال زیباست دامولا. دامولا جوابش چیست؟ فهمیدن میخواهیم. من هم فهمیدن میخوام دامولا. یعنی شما هم نمیدونید؟ نمیدونم دامولا. هجری بنویس. خداوند تعالی با بندگان بهشتیش اگر خرسندی رو وعده کرده باشد انیق اونها خرسند می شود. یا بنده در دوزخ بدهرش رو گرفته و نزد بنده بهشتیش می آورد. یا اینکه غم و درد بنده بهشتیش رو از بین می برد و همسرش در دوزخ می ماند. یعنی در هر دو حالت بنده بهشتی خرسند و خوشبخت می ماند. خدا از شما راضی باشد. از هممون. اما من هیچ چیز رو نفهمیدم. ایرج حال و جایش نیست. دامولا خوشبخت باشید. سلامت باشید. خوشبخت خواهان. خداحافظ. خیر استاد شب خوب. شب بخیر هجری. مرا مانده کرده هجری مانده.
آقای شوکت در کجایی ها؟ تلفنش هم خاموش است. تو امشب ما را تنها گذاشتی شوکت. زنگ میزنم جواب نمیدی. باز با قمار بازی رفتی ها؟ من به تو نشان میدیم. بیایید سردار. این کیست؟ رفیق دومولوزیو. سمکچه‌ای در درونش الماس بوده رو به دومولوزیو این داده است. این را شناختم. این همون دامولوی ساخته نیستن؟ بله. چه داملوی ساخته؟ من داملوی ساخته نیستم. داملوی ساخته دیگر کس است. وای بینی درازش کیست؟ مگر من بینی دراز هستم؟ با خدا که این رو نمیشناسیم، چون دیدیم که در نزد آنها بود او رو هم گرفته آوردیم. تو کیستی؟ من همدیهی هجری هستم. هجریش کیست؟ همدیهی من. آی با من راستش رو بگو. همتون رو نابود میسازم. هجریش کیست؟ اکا شما لطفاً آرام باشید. هجری موازین دومولوزیو است. بسیار سوال میپرسد اما بسیار پسری خوب است. همه ای گپ به دومولوزیو آورده میرساند. در اینجا چی گپی هست؟ اینها رو پرانده به دریا پرتایه. مایل شکم. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان الویدا بعد. آی چرا در با کلمه گردانی آغاز کردی؟ چی شد به تو؟ آیا توبه. تو چی مثل ماسی باید دراز میکنی برادر؟ میکشم. اکا آخر کمتر آرام شده پس گپ زنید. ما چیکار کردیم؟ چیکار کردیم؟ تو مگر قاتل هستی؟ بله قاتل هستم. قاتل. یک لحظه خاموش شوید. نگذاشتید که کلمه شهادت را از زبان بیارم. آی کلمه گردان نگیر. من با تو چیکار دارم؟ من هجری را جستجو دارم. خواطر نشو اکا. همه خیلی دو زده گپ زدن گیر در اون دنیا با میخوریم. بکردم خدایا. بله اگر کلماتان رو خونده باشید پس الویدا. است. اول اون دومولوزیو رو دستگیر میکنیم. خدایا هزاران بار شکر. انا دیدید دعایم مستجاب شد. دوملو ازمی تو در گپ نیست. بسیار دعای خوشی رو داشته ای. من داملوی حقیقیم از همین سبب. اکا با اینها چیکار کنیم؟ اول دومولوزیو رو دستگیر کنید بعد همه آنها رو نابود میسازید. نگذاشتید که یک دعای خوب کنم. اوه دومولوزیو زهرا تبریک میکنم. تشکر ینگر. رحمت. نمیارزم. یعنی همه رو فریب دادید. با تبریک سزاوار هستی. تولی کمتر دیر شد. بیا با حجرمو برآمدن گیریم ها؟ فاروق کاری تو فقط مرا خاموش کنندن است. تو هیچ پرسو پاس نکن. حالا هم پرس و پاس میکنی. اکنون آنها آیله دار شدن. تو از آنها چی میخوایی؟ این چه نکاح بوده است؟ بهانه کیپویی که رو زیر میکرده است. در دفتر قید نکاح قید نکردن. نه من یک چیز رو نفهمیدم. چرا با ماهی اصل نمیروند؟ زهرایی که من در حقیقت میشناختمش آیله دار شده با ماهی اصل نمیروند. این بسیار خنده آور است. زهرا با ماهی اصلی نمیروید؟ بابا جان میگوید این رو بین برای گپ زدن گپ نمیوبید. چرا؟ چون که ازدواج ساخته است. باز سر کردی. دروغ است. بله دروغ است. بس کنید. دومولوزیو پیش از نکاح به شویتزاریا میرویم. نه به دوبای میرویم. نه به جزیره های بگا میرویم. گفته هوا بلندی کرده بوده که چی شد؟ چرا با ماهی اصل نمیرویم؟ در تابستان میرویم. تا تابستان کی زنده کی مرده. مادر بس است اکنون بس. فروخ تولی خودش چیکار؟ اینقدر تولین میگوید؟ یعنی این گفته های من مگر دروغ هستند؟ من با گوشهایم شنیدم. با گوشهایم ازدواج ساخته کردنشان رو با گوشهایم شنیدم. گوش کنید خانم این کارها با شما زیبنده نیست. هر چیز زودتر التماس سفسطه‌گویی رو با آخر رسانید. معلوم که با جواب دادن آغاز کردید دومولوزیو. مدام با جواب دادن آغاز کردید. با فکر من اول چرا با ماهی اصل نرفتنتون رو فهمونید. برای چی نمیروید؟ میفهمانم خانم تولین.
آقا ما با زهرا ماهی اصل رو به نقشه گرفته بودیم، اما از سبب واقعه هایی که آخران وقتا با ما روی داد، از سببی که آقای اکرم را خواطر دیدیم، این نقشه ماهی اصلا ما رو کمی دیر گذاشتیم. فرزندان عزیزم، در اصل اگر کمی در نزد من باشید بسیار خوب می شود. اما به ماهی اصلی می روید. البته که بابا جان. زهرا جان تمامی عمر خوشبخت شوید. تشکر زیاد جانم، تو هم خوشبخت شوی الهو. انشالله. های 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 اگر مانندی تو باشد به خدا پناه. شد مایلش بیا رفته تولین بیا. چی اینقدر مایلش تولین میگویی؟ بس بودگی سخیر آشکارا شما رو فریب کرده ایستادن، نمیفهمید مگر؟ با همه شب خوش، با شما خوشبختی خواهانم عزیزم. ما رفتیم. آقای فرخ شبتون خوش، سلام. خیر فرزندانم، امروز بسیار مانده شدید کنی؟ همه با اجراش رود. رفتیم دخترم. شب خوش خانم تو ملیس. با این ریشکی در یک حجره موندنیه؟ مشکلی نداره. چه خیلی مشکلی نداره. عزیزم بیا اکنون ما هم به حجرمون برای بسیار مونده شدیم. شب خوش. شب خوش آقای سمی. شب خوش دامل زیدالله. عجبا در اونجا چی گپ باشد؟ به الله زند. آخر زهره آن آدم رو بیرون سر کن. به خدا که با این طاقت ندارم. توبه کردم. اکنون ما در این حجره تنها میمونیم مگر؟ نه، کمتر پس دو سه نفر دیگر رو دعوت کرده گوشتین رو آغاز میکنه. بسیار خنده آور بود. مسخره بازی خوبی، لیکن شما قابلیت بسیار خوب دارید در اینجا بیهوده نشستید. در این حالت شما چی خیلی شوخی میکنید؟ نفهمیدم حالا هم در حقیقت. خانم زهرا البته حالا آغوش کرده خواب میرویم. یا خدای توبه. چی خدای توبه؟ چی آخر خواب نکنه؟ خوب روید البته، این مشکل نیست، اما در اینجا خوب نروید. چیکار یعنی؟ همین خیر، در اینجا خوب نروید. این رو من فکر کنم. خانم زهرا وقتی که ازدواج ساخته رو تکلیف کرده شما با فکرم اینها رو فکر نکردید. البته که فکر نکردم. من از کجا دانم که اینقدر عاجلا اویله دور میشوید؟ البته جانم شما هم راست میگویید، چون که من در بین همه گفتم که 3 روز پس توی داریم. شما باشید هیچ کار کردن نتوانید، شخ شده مونده ده. دوملا شما رو فقط در گپ زدم ماند. مجبور شدم این رو گفتم. شما همین رو میدونید، گویا که از روی خواستم کردم. با خدا که خانم زهرا من این و آن رو نمیدونم، حالا مجبور که شدید و همه این طاقت میکنید. چی شد؟ چی این خیلی نگاه میکنی؟ چی خیلی نگاه دارم؟ چی دانم آخر عجایب نگاه دارید. چیکار کنم دوملا؟ مگر به گردن تو پریده آغوش کنم؟ آخر البته به گردن من پریدنتان رو انتظار نیستم و این خیلی گاه نکنید. اوف مرشی، با گذشته وقت البته عادت میکنیم. همه شوی سرسته میشود. یک چیز را از شما پرسم، این برای شما حالتی بد نیست مگر؟ یعنی ما در حقیقت اولادار نیستیم؟ شما باشید شخصی دیندار هستید، چون در بین ما نکاح حقیقی نیست. در یک حجره موندن ما مگر گناه نیست؟ البته که گناه است، یعنی گناه است. من این رو برای به شما کمک کردن کرده ایستادم. گناه من به تو نوشته میشود. نمیشود، نباید شود. من گناه نمیخواهم. چرا نوشته شود جانم؟ یا خدای توبه، چرا از پشت شما من به گناه دست زدم؟ این چه خیلی گفت از پشت تو به گناه دست زدم؟ گویا که حادثه ازدواج ساخته رو من تکلیف کردم. دوملا چیکار کرده ایستاده اید؟ یک لحظه به گناه دست زده ایستاده اید؟ نه گناه نمیکنم، به جای خواب در آمده خواب میکنم. نمیشود. چه خیلی نمیشود؟ نمیشود. در اینجا خوب نکنید، زودتر از حجره من برایید. نفهمیدم. یک منجای نفهمگی ندارد، در اینجا خوب نکنید. شما چی گفتن نتان رو پای برده ایستاده اید؟ من در این وقت به کجا میروم؟ به کجا میروید؟ رفتن گرید اون طرف شما نمیدونم. سحر میوید از حجره یک بجای میبرید. زود باشید از حجره برایید در حال لطفا. حالا به کجا میروید روید؟ خدای توبه در بالا ماندیم، اما البته که عیب در من است که به شما کمک کردم.
هر دفعه که ما بحث میکنیم خوبی و یاردم های کردن رو منت میکنید. من چه گفتم؟ چه علاقه دارد؟ گفتم که در این موجه خوب رفتن نمیتوانید. تمام دیگری چیزی نگفتم. راستی گفت من از رنگ روی خنوکتون بیزارم. معلوم شده سود است. از همین سبب خودتون رو زود به جایگاه خوب پرت کنید. گپ ندارم. بای بای. در این شب با حال گرفتار شدم نگر. خانم میلیز تلخم رو کفون بده. در این نیم شب در اینجا چی میکوبه ده؟ انشالله یگون کوری بد نشده است. چی شما مگر زهره رو ترک کرده استوده ده؟ از شب اول خیلی ترک کردن. خدای توبه. چی گفته استوده؟ مایلش پس در اینجا چی میکوبید؟ برای آب نوشیدن برآمدم و فکرم راه گم زدم. راه گم زده دومولو. در این خانه باری اول هستید. باز آشکار نشوید. نباشد مگر میدونید؟ چی رو میدونم؟ دومولوی ساخته بودنم رو عمیق این دختر میدونه. فهمیده بودم. خانم میلیس من چی رو میدونستم؟ حیف این رو بین خودش رو به نادانی میزند. من به شما همینش رو میگویم که شبی خوش. شبی خوش. نه با این دختر دومولوی ساخته نبودنم رو باید باور کنانم. نباشد سرم در بلا میماند. باز راست گرفت. داد نزنید همه را بیدار میکنید. یا خدای تو به این چی گپ خودش به اجازت در رو زده میدروید. لباسی بس کرده ایستاده بودم. پشتم را گردانده بودم. من هیچ چیز رو ندیدم آخر. بازیدنی بودی؟ اما دیدنتان ممکن بود. عجبا چی رو میدیدم؟ ملش خیر بسیار گم نزنید. شما در حال برای چی برگشتید؟ در پایان با ملیس رو روی شدم. چی میکردم؟ مجبور شدم آمادم. خب ملش از تریزه بی آواز برام دروید. چی؟ از تریزه میگویم بی آواز برام دروید. از تریزه؟ بله. شما چه خیلی انسان هستید. اگر از اون تریزه با پایان افتن وجدانتون شما را هیچ عذاب نمیدید خانم؟ نمی افتید. راحت باشید. خدای توبه به من صبر عطا بکن. صبر عطا میکند. شما یک به پایان فروید اون میشود. میبینم آهسته به گپ در آمده. حالا اینها رو به یک دیگر پیوست میکنیم. شما باشد از تریزه بی آواز این رو داشته آهسته. یا زود باشید خیلی بسیار گپ نزنید. من هر چیز زودتر از اینجا روم. بسیار خوب میشود پیوست کنید. سورا جون تو یک تایی با خودو کنودم رو بیرون کرد. نگاه کرده نمیتونم. دومولو احتیاط کنید باز نفتید. نترس نمیافتم. خوش باش. خدا با شما استراحت خوب تو کنه. با شما هم. شب خوش. شب خوش. با خدا این دختر دل نداره. در این ساعت ما رو بیرون کرده. داماد داماد به کجا؟ آقا تحپوش هایم رو فراموش کردم که گرفته بیارم. من رفته گرفته زود برمیگردم. در این ساعت برای گرفتن تحپوش به خانه میروی؟ زود رفته میایم. نه نمیشود. من تحپوش دارم. کنی با من بیا. زحمت نکشید. بیا پسرم به تو میشود. بیا. یا خدای توبه. زهرا این داملاریش رو بیرون میکنه. باباش باشد او رو به داخل میدارد. هر کس کار خودش رو کنه نمیشود. الو سرینجو ما همش رو حل کردیم. دومولوزیا به خونش برگشت. همین رو گویم گفتم. زهرا جان سحری به خونه رفتنی رو نمیفهمم. به مسجد به نماز رفته است میگویم. با یگان رو حل میکنیم. مرش جانم پگاوا میخوریم. دومولو این چی حال است؟ چه حال؟ در باغچه بابایتان مرا دستگیر کرد.
نه خیر چی گفتی؟ چی میگفتم؟ زهرا مرا از خونه راند، من به خونه رفته ایستادم گفتم. با شما باورم نمی آیده؟ نه تحقیش هم رو فراموش کردم گفتم. دوملو قریب بود که دلم میکفید. با خدا که کمی دلتان کفت، من چون در بخشه با بابایتون روبرو شدم دل من هم کفید. ولی بازای شپشک خودش رو بشمردن؟ خانم زهرا با فکر من هیچ نخندید، خنده آور نیست، به این هم مذهب هم ویران است. پویش که تو این زهرا آشکارا مرا مسخره کرده ایستاده است. تولین از برای خدا خواب بکن. در این شبی به این قهقه‌هایش نگر. تولین جان آنها نه اویله‌دار شدند آخر جوانند، البته میخندند، خوشحالی میکنند، مونند ما هر روز جنگ نمیکنند کو. همه اینها رو یکی میباشند. گویا ما خرسند هستیم، ما در حقیقت اویله دار شدیم. اینها نقش بازی کرده ایستادند، اما مگر من این خیل میگذارم؟ آخر ازدواج اینها ساخته است، همه چیز اینها ساخته است، آنها اویله دار نشدند. تولین گوش کن، میدونی با سر من یک چی اومد؟ ما از همه خوبش پگاه به نزد روانشناس میرویم. من از این رفتاری تو خواطر شده ایستادم، باز عقل بیگانه نشده باشی ها؟ یعنی میگویی که ازدواج ساخته کردن زهرا ممکن است، اما از عقل بیگانه شدن من ممکن است. همین خیل فرو؟ این برای تو بسیار منطقی است. تولین تو رئیس شهر رو ساخته از گفتی، باز چی شود آخیره؟ فروخ برخیز فروخ برخیز گفتم برخیز. چی شد؟ مدام که من همه چیز را بافتم، مدام که من از عقل بیگانه شدم، در بری شخص خواب بگو که هوشیار باشد. اما عزیزم مرا عزیزم نگو. تولین مولین نیست. انا گیر بالیشت را گرفته بیراو دفشم دیوانه هستی دیوانه. من از عقل بیگانه بودم، خودت از عقل بیگانه ای. انا اکنون خوب بکن. خانم زهرا شما خیلی خرسندی کردید. اکنون در کجا خواب رفتنم رو گوید بسیار خرسند می شدم. یک فکر کنم. کنی فکر کنید؟ اگر به بیرونی خانه بروید در همه جا یک نفر لوف می شود. این دفعه شانسی خلاص شدنتان بسیار کم است. خواهی چکار کنم؟ فکر کرده ایستادم. در خانه یک کجای خالی است، با اوجا هیچ کس نمی رود. برای حد در اوجا خوب می روید. می شود؟ می شود جای خوب باشد می شود. خوب. کدام حجره خانم زهرا؟ دوملا آن حجره. مایلش شب خوش. خوب. شب خوش. تولین جان عزیزم، به من خوابت نبرده؟ من میمیرم برای تو تولین جان. کلی فروخ تو در اینجا چکار میکنی؟ فروخ کل تو در اینجا چی میخوابی؟ فروخ در اینجا چی گپ است نه آقا هیچ گپ نیست اینجا. وای بابا جان، از سببی که من بلی بازهای زیاد خریدم او از من رنجیده به اینجا آمد. من برای او آمدم. بله آقا بلی بازها هم خندیده مرا مسخره کرد. من باشم طاقت نکرده به اینجا آمدم. بلی بازهای بابایم بسیار زیبا شده، خودم را داشته نتوانستم. دروغگویی رو بین. در کجا عروس و داماد در روز اول از هم جدا خواب رفتن؟ در کجا؟ کاری تو چیه؟ آنها نه اویله دار شدن، خواهن یک جای خواب میرن، خواهن جدا. کاری تو چی؟ فروخ زنت را خاموش بکن. زنک جان مرا زنک جان نگو فروخ، زنک جان نگو. مایلا زنک جان نگو. آقا ما شما را در این شب ناراحت کردیم، با ما اجازت. خیر بیا زهرا جان کنه رفته خواب کنیم. بیا عشقم شب خوش. شبتون خوش. بسیار هم زیبا شده عشقم. دوملو نتر در فیس نمیمونم.
زنک جان اکنون به حجرم برگشته میتوانم؟ فاروق به تو گفتم که مرا زنک جان نگو نگو چند بار گفتم در همینجا بیمون در همینجا خواب کن فاروق تولی در او محکم بگیر تولی جان آخر پنجا دملازی ها می آید با خدا که من دیگر از آن تیرزه نمیفرایم. هیچ کس آخر با شما نمیگوید که دیگر از تیرزه فرایید. تکرارا دیگر نمیگذارم که دستگیر شوید. این رو ما چیکار میکنیم؟ کنی گوید؟ فکری دیگری در سر دارم. ماشاءالله فکرهای این شباتون سوپر. یعنی میگویم که این فکرهای عالی جنابتون رو در راه خیر استفاده کنید. میشود دومولو. اون هم با مرور زمان میشود. بیدارید. گیرید. شما چیکار کرده ایستادید؟ حجره را تقسیم میکنیم. چی؟ خانم زهرا راستش رو بگید مگر من آنقدر بیزیبم که شما از من نگریزید؟ دومولو چه علاقه دارد؟ چرا درم غضب آلود میشوید؟ یا خدای توبه این رو گیرید کشید؟ نه کشیدم. آخر ما چیکار کرده ایستادیم؟ حجره رو دو تقسیم کردنش از کجا برآمد؟ اقلا وقتی خوب رفتن یک دیگرم رو نمیبینیم. میلش من حالا رفته ریسمون بیارم شما دارید این رو خوب کشوید. کشوید مالا شما رفته ریسمون بیارید. کشوید؟ خودم تنها چه خیلی کشم شما رفته ریسمون رو بیارید. کش چرا کش؟ اکنون راحت شدید؟ بسیار هم. این عجینه رو ناز کردنش رو بینیدی؟ از پسی من گپ نزنید لطفاً. جای خوبتان چه خیلی شما راحت هستید؟ بسیار با راحت است. مانند مهمانخانه 5 ستاره دار. جای رو عوض کنیم؟ نمیخواهم جای خودم خوب است رحمت کلام. خیر شب خوش. شب خوش. های دیوانه میشوم. زهرا با اون آدم در یک حجره چی کار میکند؟ یکی یگون کاری خطا کند نمیکند. باید نکند چرا کند؟ های سمی یگون کار باید کنی. یک در رو کوبم باید فکر میکنم. آخر یک کلپچه دیگر میداده چی میشد؟ دومولو خاموش استید یک لحظه خوب کنیم. خانم برای شما بسیار خوش است. البته جای خوبی با راحت رو یافته خواب میکنید و خدا که از پگاه در بالا من خواب میکنم شما باشید در زمین. بله جانم تمام. با خدا که من شوخی نمیکنم. شب خوش دومولو. شب خوش. در این شب کی باشد؟ یه من از کجا دانم در این وقت کیستید؟ زهرا جان منم سمی. یا خدا توبه یا رسول الله. این کودک سرم رو ویران کرد. دومولو لطفاً بیر ترتیبی نکنید. مگر من به ترتیبی میکنم خانم؟ در شب اول چرا مرا غم میدید؟ چه خیلی شبی اولا؟ یا آمده گپ بود همین خیلی میگویم. یا توبه به وی چی میخواسته باشد؟ چی میگویی؟ زهرا نیست؟ نیست. زهرا را چیکار میکنی؟ برای چی لازم بوده؟ برای بالانس مالیوی شرکت تبع لازم بود. برای همین زهرا داشته باشد روان کند با پچتا. کودک تو دیوانه در شب اول اویله داری پسی در می آیند مگر؟ شب اول؟ چه شب اول؟ چه علاقه دارد؟ شما درباره کدام شب گپ زده ایستادید؟ علاوه برای این حجت برای شرکت بسیار مهم است آخه. بله شب اول برادر شرکت برای من مهم نیست. ما رو ناراحت نکن. من خواب رویم آخه. بخشش دومولو زیادالله. نمیبخشم دیگر تکرار نشود آقای سمی. با خدا که خانم زهرا اگر با این حریف آزادی ندهید چونی رفتار نمیکند. انا اکنون من گناهگار شدم. آخر نسبت این آدم یگون بار قهر نمیکند کو؟ دومولو باز برای همان چیز جمع کنید؟ با خدا چون شما اینقدر رفتار کردن نتونن دوام دید با فکر من خونه ویران میشوید. دومولو رفته بهترش خوب کنید. رفته خوب کنید. جای خوبی شما با راحت است. مرحمت رفته خوب کنید. من خوب میروم آخر از شما پرسم شما هم رفته خوب روید. خوب روید. من در اینجا چه خیلی خوب کنم. خوب نمیکنم. خوب نکنید. گویا که بسیار خوبتر میشوم. این احمق رو بینه شب اول اویلادوریش نمیخواسته است که ناراحتش کند. گویا که در حقیقت شوهرش باشد. یا خدا توبه. ای آخر آنها رو تنها گذاشتم اما
چی میشد آخر دوملوی مسجد است دوملوی مسجد است اما مرد است بله یگان کار کردن لازم است سمی یگان کار بکن دیوانه کیست؟ دوملو من یک خواب بسیار بزرگ دیدم تعبیر اون خواب رو با من میگفتید مگر من فالبین هستم تو برادر دیوانه رفت خواب کن سمی سهر میپرسی آخر لطفا رفته خواب بکنای لیکن آخر تا سهر فراموش میکنم پورو در گرمیش کردن لازم است یا خدای توبه اینها رو دین مرا رانده ایستادند اینها یکون کاری خطا نکرده باشند خیلی شدنش ممکن است نممکن است نممکن نیست خدا البته جای خوابتان با راحت است خانم نه خوابم نبرده ایستاده است خدای توبه بالایش شده است آخر این خیلی خواب کردن نمیشه های دختر خونو خورده کسل میشه نمیدونم مایرش زهرا شما با کی گپ میزنید؟ نیسلین من او رو دوست میدارم کی رو دوست میدارد؟ کنه ایست یک این رو مانند شفقت بکن دارم خانم زهرا شما داملا زیا رو دوست میدارید؟ بله دوست میدارم او بسیار آدم خوب است او البته آدم خوب است نسبت او یگون حسی داره؟ نه شدنش ناممکن است چرا نشود؟ شاید شود هیچ چیز نیست هیچ امکان نداره؟ چرا نه؟ چون که او بسیار یک رو نافارم است دوستدار نیست ادیامونه اما چی؟ اما او بسیار آدم خوب است یعنی همین قدر؟ همین قدر نباشد خانم زهرا شما کی رو دوست می‌دارید؟ هیچ کس رو انگشتری کجاست؟ که ما رو با قلبت جا میکنی